با درود خدمت شما همراهان CWS الکترونیک. یک جلسه دیگه از آموزش الکترونیک رو با هم داریم و بخش پاسخ به سوالات شما. توی این بخش میخوام به 3 تا از سوالات شما که مربوط به ویدیوی فاز و نول بود رو پاسخ بدم و بریم که با هم ببینیم که چه مطالبی رو قراره امروز یاد بگیریم. ممنون از همراهی شما. بریم ادامه ویدیو رو داشته باشیم. خب اولین سوال این بود که اگه رفت و برگشت جریان فقط توی فاز داره اتفاق میفته، رفت جریان به مصرف کننده است، برگشت جریان کجا میره؟ یعنی جهت عکسش. خب میتونم بگم که سوال شما که مربوط به برگشت جریان توی فاز تو سیستم های جریان متناوب یا همون AC خیلی مهمه. برای درک بهتر بیایم مرحله به مرحله این موضوع رو با هم بررسی بکنیم. اولیش این که بیایم ببینیم جریان تو مدار AC چطور عمل میکنه. تو مدارهای AC جریان به صورت سینوسی حرکت میکنه. اینو که دیگه میدونیم واضح. یعنی توی یک نیم دور جریان از فاز میاد به مصرف کننده میره، توی نیم دور دیگه جریان از مصرف کننده میاد به فاز برمیگرده. این حرکت رفت و برگشت با فرکانس شبکه که توی ایران همون 50 هرتز اتفاق میفته. بخوام به یه زبان دیگه بگم، فاز و نول به عنوان یه سری مسیرهای رفت و برگشت جریان اینجا برای ما عمل میکنن. این از مرحله اول. مرحله دوم اینه که حالا برگشت جریان داره به کجا میره. جریان برگشتی از مصرف کننده به سیم نول ما میاد منتقل میشه. سیم نول به زمین یا ارت یا مرکز ترانسفورماتور اصلی شبکه هم متصله. بنابراین جریان برگشتی در نهایت به منبع تولید جریان یا همون ژنراتور یا ترانسفورماتور برمیگرده و مدار ما کامل میشه. سومین مرحله که میخوایم بررسی بکنیم اینه که چرا نول ولتاژ نداره. سیم نول معمولا به زمین متصله و ولتاژ اون 0 فرض میشه. دیگه جلسه گذشته کامل توضیح دادم. فاز اما نسبت به نول ولتاژ داره، مثلا 220 ولت که توی ایران هستش. به همین دلیل جریان رفت توی سیستم فاز برای ما محسوس تر هستش. مرحله چهارم برای پاسخ به سوال شما اینه که آیا برگشت جریان فقط توی سیم نول داره اتفاق میفته؟ جوابش اینه که تو سیستم های 3 فاز یا مدارهایی که بار متعادل دارن، برگشت جریان ممکنه به صورت مستقیم از سایر فازها بیاد اتفاق بیفته، اما تو سیستم های تک فاز برگشت جریان از نول میاد عبور میکنه. خلاصه اگه بخوام جواب بدم اینه که جریان AC میدونیم حالت رفت و برگشتیه. توی یک لحظه جریان از فاز به مصرف کننده میره و تو لحظه دیگه برمیگرده. جریان برگشتی از طریق سیم نول به منبع برمیگرده. توی این حالت نول ولتاژ 0 داره، ولی همون نقش برگشت مسیر جریان رو میاد برای ما ایفا میکنه. حالا باز هم اگر تو این بخش سوالی دارین شما حتما کامنت بکنین که این بخش رو باز براتون بازتر بکنم. بریم سراغ سوال بعدی. گفتن که سرعت رفت و برگشت الکترون توی سیم فاز منبع تولیدش چقدره؟ خب بیایم در مورد سرعت حرکت الکترون ها توی سیم بیایم صحبت بکنیم. اولش این که سرعت واقعی حرکت الکترون ها رو بیایم ببینیم چی هستش، یا دریفت ولاسیتی بهش میگیم. سرعت حرکت الکترون ها توی یک رسانه الکتریکی به خاطر اون اعمال میدان الکتریکی یه حالت رانشی داره که بهش میگن سرعت رانشی یا دریفت ولاسیتی. اگه میخواین اسم به قول معروف بین‌المللیش رو هم بدونید، دریفت ولاسیتی هستش. اما نکته جالبش اینجاست که این سرعت خیلی کمه، چیزی در حدود میتونم بگم که 1/100 تا 1/10 میلیمتر بر ثانیه در شرایط معمولی البته. حالا این سرعت کم به دلیل اون برخوردهایی که الکترون ها به صورت دائم و مکرر با اون اتم های رسانه در طول مسیر هستش میاد اتفاق میفته. یعنی این سرعت به واسطه این برخوردها هستش. مثلا فرض کنید 2 تا گوی، شما یکی رو به سمت اون یکی پرت میکنید، هر دوتاشون به اطراف مثلا تحت یه سرعتی حرکت میکنن. این سرعت کم هم به خاطر حالا برخورد الکترون ها با همون اتم های رسانه هستش. دومین موردی که برای سوال شما میتونم اینجا مطرح کنم اینه که با یه سوال میخوام شروع بکنم. حالا ما میگیم سرعت الکترون ها اینجا خیلی کمه، ولی چرا جریان خیلی سریع داره منتقل میشه؟
اگرچه اون سرعت واقعی اون حرکت الکترون ها خیلی کمه، اما سیگنال الکتریکی با سرعت نزدیک به سرعت نور توی رسانه داره حرکت میکنه که این سرعت هم معمولا 50 تا 99% سرعت نوره، حالا بسته به جنس رسانه و محیط اطرافش. پس اینجا اون سیگنال الکتریکی ما سرعت بالایی داره. در حقیقت حرکت الکترون ها توی سیم شبیه به ضربه زدن به یک ردیف دومینو هستش، یعنی الکترون های جدید از منبع وارد نمیشن، بلکه همون الکترون های موجود توی سیم هستن که انرژی رو دارن به سرعت منتقل میکنن. پس این حرکت الکترون ها به واسطه اون سیگنال الکتریکی هستش که به این الکترون ها داده میشه و باعث میشه که این الکترون ها سریع اون انرژی رو منتقل بکنن. سومین مورد که بیایم بازم یه سوال دیگه مطرح کنیم برای این سوال اینه که چرا سرعت سیگنال حالا انقدر بالا هستش؟ یعنی ما اول اومدیم در مورد سرعت واقعی الکترون ها گفتیم که حدود 1 صدم تا 1/10 میلیمتر بر ثانیه هستش. بعد اومدیم گفتیم که حالا چرا جریان خیلی سریع منتقل میشه، که رسیدیم به این که سیگنال ها خودشون خیلی سریع حرکت میکنن، یعنی سیگنال الکتریکی در حد سرعت نور، یعنی 50 تا 99% سرعت نور حرکت میکنن. حالا میخوایم بگیم که چرا حالا سرعت این سیگنال ها انقدر بالا هستش. این سرعت به دلیل میدان الکتریکیه که به سرعت داره توی سیم منتشر میشه و باعث حرکت لحظه‌ای الکترون ها در کل طول رسانه میشه. حالا بیایم جمع‌بندی کنیم این صحبت هامونو. سرعت واقعی حرکت الکترون ها خیلی کمه، 1 صدم تا 1/10 میلیمتر بر ثانیه. سرعت انتشار سیگنال الکتریکیمون بسیار زیاده، یعنی 50 تا 99% سرعت نور هستش. این هم خلاصه از پاسخ سوال شما که در مورد سرعت رفت و برگشت الکترون ها سوال داشتیم. بریم سوال بعدی. خب سوال بعدی که خودش شامل 3 تا سوال هستش، یعنی عملا تو این جلسه ما 5-6 تا سوال رو داریم جواب میدیم. سوال اینه که سیم فاز از منبع تولیدش که ژنراتور هستش میاد و انرژی الکتریکی هستش و این انرژی توسط یک مصرف کننده مثل لامپ میاد مصرف میشه. آیا سیم نول هم کننده برگشت الکترون های مصرفی هستش که دیگه هیچ نوع یا هیچ گونه انرژی ندارن؟ دومی که چطوری الکترون ها با نداشتن انرژی میتونن توی سیم نول جریان برگشت داشته باشن؟ سومین سوالشون هم اینه که آیا سیم نول به منبع تولید برق، منظور همون ژنراتور، بر نمیگرده و متصل نمیشه؟ چرا به زمین اتصال پیدا میکنه؟ خب میتونیم بگیم که سوال خیلی خوبی پرسیدین و نشون دهنده توجه عمیق شما به مفاهیم الکترونیک و فیزیکه، ولی بیایم به ترتیب به همه بخش‌های سوال شما اینطوری جواب بدیم که ببینیم که برای شما قانع کننده هستش. در غیر این صورت حتما مجددا کامنت بذارید. اولش اینه که آیا سیم نول هم کننده الکترون های مصرف شده است که دیگه هیچ انرژی ندارن؟ میتونم بگم که نه دقیقاً. سیم نول بخشی از مدار الکتریکیه که به عنوان مسیر برگشت جریان میاد عمل میکنه، اما الکترون ها توی سیم نول بدون انرژی نیستن. جریان الکتریکی چیه؟ حرکت الکترون ها از پتانسیل بالاتر که فازه به پتانسیل پایینتر که نوله. سیم نول چیه؟ گفتیم وظیفه اون فراهم کردن مسیر بسته برای جریان تا بیاد یک مدار رو برای ما کامل بکنه و انرژی الکتریکی از طریق مصرف کننده مثلا لامپ به کار مکانیکی، گرمایی یا نوری تبدیل میشه. مثلا فرض کنید لامپ‌های رشته قدیمه مصرف کننده اگه در نظر بگیریم، اون جریان الکتریکی وارد این لامپ میشه و میبینید هم نور تولید میکنه و هم گرما بر ما تولید میکنه. در واقع اگه بخوایم بگیم انرژی الکتریکی توی مصرف کننده میاد به انرژی دیگه تبدیل میشه، اما الکترون ها میان به مسیر خودشون تو مدار ادامه میدن. دومین مورد، چطور الکترون های بدون انرژی میتونن توی سیم نول جریان داشته باشن؟ الکترون ها بدون انرژی نیستن. گفتیم که اون
توی سوال قبلی یه سرعتی دارن دیگه، یه سرعت کمی دارن و این سرعت خیلی کم نشون میده که یه انرژی دارن. خب الکترون ها بدون انرژی نیستن، بلکه اون اختلاف پتانسیلی که بین فاز و نول هستش الکترون ها رو میاد به حرکت در میاره. توی فاز الکترون ها از منبع با ولتاژ بالا مثلا 220 ولت حرکت میکنن و از طریق مصرف کننده انرژی خودشون رو از دست میدن. توی نول الکترون ها به سمت منبع با ولتاژ صفر که زمین یا ژنراتور برمیگرده. حالا میدونین نکته اصلی این موضوع چیه یا به اصطلاح کلید این موضوع چیه؟ جریان الکتریکی نتیجه وجود اختلاف پتانسیل، نه انرژی خود الکترون ها. حتی توی سیم نول اختلاف پتانسیل صفر با زمین باعث میشه که الکترون ها جریان داشته باشن. این از این. سومین سوال، آیا سیم نول به منبع تولید برق بر نمیگرده؟ چرا به زمین متصل میشه؟ بله، سیم نول در نهایت به منبع تولید که همون ژنراتور متصله، اما این اتصال از طریق زمین برقرار میشه. اتصال نول به زمین چطوریه؟ این کار برای ایمنی سیستم میاد انجام میشه. اگه نول مستقیما به زمین میاد متصل باشه، ولتاژ اون نسبت به زمین همیشه صفر باقی میمونه و این هم برای جلوگیری از شوک الکتریکی یا کاهش خطراتی که ناشی از اتصال کوتاه هستش میاد انجام میشه. بازگشت جریان به ژنراتور رو الان بررسی بکنیم که تو سیستم های AC همون جریان متناوب، جریان بین فاز و نول به صورت رفت و برگشت. سیم نول مسیر برگشت جریان رو فراهم میکنه و به ژنراتور برمیگردونه. این از این. حالا چرا زمین در اینجا برای ما مهمه؟ زمین به عنوان یک مرجع پتانسیل صفر عمل میکنه، یعنی ما کلا همیشه زمین رو صفر در نظر میگیریم. چه حالا تو دروس دبیرستان یادتون باشه زمین صفر بود، پتانسیلش رو صفر در نظر میگرفتیم، میخواستیم انرژی جنبشی و پتانسیل اینا رو حساب بکنیم، زمین اکثرا صفر بود دیگه. زمین رو ما به عنوان یه مرجع پتانسیل صفر میایم در نظر میگیریم و یا به طور کلی زمین به عنوان یه مرجع پتانسیل صفر میاد عمل میکنه. اتصال نول به زمین چند تا دلیل داره. اولش ایمنیه. اگه نشتی جریان یا اتصال کوتاه بیاد اتفاق بیفته، جریان به زمین میاد تخلیه میشه و از خطر شوک الکتریکی میاد برای ما جلوگیری میکنه. دومین مورد تشخیص خطاه که در صورت بروز خطا زمین به عنوان مسیر ایمن برای هدایت جریان اضافی میاد عمل میکنه و دستگاه حفاظتی رو میاد فعال میکنه. به صورت کلی و جمع‌بندی بخوایم به این سوال پاسخ بدیم، سیم نول مسیر برگشت جریان رو فراهم میکنه، اما الکترون ها همچنان انرژیشون رو دارن. اختلاف پتانسیل بین فاز و نول باعث حرکت الکترون ها توی مدار میشه. سیم نول به ژنراتور متصله، اما از طریق زمین به سیستم میاد برمیگرده تا ایمنی و عملکرد مدار رو برای ما تضمین بکنه. این از خلاصه. حالا باز هم اگه هر سوالی دارید حتما بپرسید. من خیلی استقبال میکنم از سوال شما، چون باعث میشه که بعضی اطلاعات رو که ممکنه من فراموش کرده باشم بهتون بگم اینطوری به اصطلاح رو میاد و من میتونم بیشتر در اختیارتون قرار بدم. بعضی سوالاتتون هم خیلی چالشی هستش و این هم باز هم من خیلی مشتاق هستم بدونم، چون باعث میشه که من هم برم بیشتر تحقیق بکنم. این از پاسخ به سوالات شما مربوط به ویدیو فاز و نول. هر سوالی دیگه ای دارید ممنون میشم که زیر همین ویدیو کامنت بذارید و در ادامه پاسخ داده میشه. ممنون از همراهی شما. تا ویدیوی آینده لطفا ویدیو لایک بکنید، به دوستان خودتون معرفی بکنید. لینک کانال تلگرام، پیج اینستاگرام و لینک هامی باش هم مثل همیشه در اختیارتون در بخش توضیحات قرار دادم. ممنون از همراهی شما. تا ویدیو آینده، خدا نگهدار.